با سلام و درود خدمت بینندگان و شنوندگان پادکست هوشیوار. بسیار خوشحالم که با اپیزودی دیگه در خدمت شما هستم. با اپیزودی گفتگو محور در خدمت آقای دکتر محمد رضا توکلی صابری هستم، از اساتید با سابقه و صاحب نظر در حوزه علم، و بسیار ممنونم آقای دکتر که ما وقت دادید در خدمتتون باشم. خواهش میکنم. خدمت شما و همه بینندگان سلام عرض میکنم و شب بخیر میگم. ممنونم آقای دکتر. قبل از اینکه من سوالامو بپرسم، دوست دارم خب خیلی از دوستان به حال داخل ایران، خارج ایران شما رو میشناسن، سالهاست تو زمینه علم و موضوعات شبه علم و اینا فعال هستید، برای آگاهی رسانی و هم فعالیت‌های دیگه داشتید. میتونید به طور خلاصه بفرمایید این مقدار از تحصیلاتتون؟ میدونم تو ایران هم سردبیر بسیاری از مجلات علمی و طبی بودید و بتونید یه خلاصه برای دوستان بفرمایید که حالا دوستانی که شاید اولین بار شما رو میبینن و از شما میشنون یه مقدار با سابقه کاری شما آشنا بشن و اینکه چه مسیری رو طی کردید تا الان اینجا هستید. بله، خیلی خیلی متشکرم. به طور خلاصه من دانشکده داروسازی تهران رو به پایان رسوندم و البته در طی دوران دانشجویی برای مجله اخبار پزشکی سردبیرش آقای دکتر طهمورث فروزین بودن که تو رادیو هم برنامه داشتن و برای مجله دانشمند که اونجا مقاله می نوشتم و ترجمه می کردم. بعد که داروسازی رو به پایان رسیدم و بعد از سربازی رفتم انگلستان و دانشگاه دومونفورد در رشته شیمی پزشکی PhD گرفتم و بعد یک سال هم در دانشگاه اکستر پستاک بودم، فوق دکترا بودم. بعد انقلاب شد، من دیگه برگشتم ایران و 2 سال تو دانشگاه تدریس میکردم. انقلاب فرهنگی شد، دانشگاه تعطیل شدن، من رفتم داروپخش، مدیر بخش علمی و برنامه‌ریزی شدم. در همون ضمن مجله طب و دارو هم سردبیرش بودم که ماهانه منتشر میشد. بعد مدتی جزو هیئت تحریریه مجله دارو درمان بودم که نشریه وزارت بهداری بود و با بعضی مجلات روزنامه‌های دیگه هم همکاری داشتم. بعد چند سالی در داروپخش بودم به عنوان مدیر بخش علمی و برنامه‌ریزی و بعد تصمیم گرفتم به کار تحقیقاتی ادامه بدم. چون دانشگاه تعطیل بود آمدم آمریکا، دانشگاه ماساچوست، چند سالی اونجا تحقیق میکردم، دپارتمان بایوکمیستری. بعد دانشگاه کنزاس رفتم و چند سالی هم اونجا تحقیق میکردم در زمینه کشت بافت و بعد از اونجا منتقل شدم، یعنی رفتم به کمپانی کمیکال ابسترکت سرویس و دپارتمان بایو کمیستریش به عنوان اینفورمیشن ساینتیست کار کردم حدود 26 سال و بعد از اونجا خودم رو بازنشسته کردم چون میخواستم به این کارهای خودم ناتمام برسم. داوطلبانه بازنشسته کردم و الان تقریبا 9 سال تمام وقت به نویسندگی علمی و کارهای ادبی و فلسفی میپردازم و بیشتر به تألیف و ترجمه و همکاری با روزنامه‌های مختلف در داخل ایران و آمریکا مشغول هستم. این خلاصه بود که من خواهش میکنم. بسیار باعث افتخار منه که در خدمت چنین فرد فرهیخته هستم. حالا بعضی از نکاتی که آقای دکتر نفرمودند و من میگم. آقای دکتر در سال 1395 اولی فرهنگ طب سنتی انگلیسی فارسی و فارسی انگلیسی رو منتشر کردن و پاس خدماتشون در سال 1397 به دلیل تلاش‌های مسئولانشون در راه پژوهش و تحقیق درباره علم و مبارزه با شبه علم جایزه ترویج علم رو گرفتن و جوایز دیگه‌ای هم هستش و واقعا باعث افتخاره. فقط آقای دکتر یه سوالی در مورد
این سفر ناصر خسرو از شما بپرسم قبل از که وارد بحثمون بشیم. دیدم که دایرم به کوهستان‌های بدخشان تشریف بردین و یه سری گزارش‌های تهیه، میشه در مورد اونم توضیح کوتاهی بفرمایید؟ بله ولی قبل از اینکه شما گفتید فرهنگ طب سنتی، من قبلش فرهنگ داروپزشکی انگلیسی فرانسه بله منتشر کردم، بعدم فرهنگ داروسازی و فرهنگ پزشکی هم که همین چند ماه آینده منتشر میشه. این برای خیلی عالی. اون فرهنگی که گفتم. خواهش کنم. اما در مورد اون من تصمیم گرفتم به مناسبت 1000مین سالگرد تولد ناصر خسرو مسیرش رو برم که از مرو شروع میشه و از در ترکمنستان، از ایران و ترکیه و سوریه و لبنان و فلسطین، سعودی عربستان سعودی و مصر رو بعد باز بر میگرده، تمام مسیر رو میره. و من این مسیرش رو رفتم، کتابی رو نوشتم که به نام سفر برگذشتنی که جایزه جلال الله احمد گرفت. بعدش رفتم افغانستان پیدا کردن مزارش و مزارش رو در کوهستان‌های بدخشان مزارش رو پیدا کردم و عکس و فیلم گرفتم، گزارشش رو نوشتم که اون هم 3 جایزه گرفت، جایزه آل احمد و کتاب سال و جایزه سفرنگاری رو. این بله بسیار عالی. حالا شاید یه جلسه فقط در مورد این صحبت کنیم، ولی خب آقای دکتر به هر حال خودشون فرمودن تو این دهه گذشته تقریبا و در 300 سال گذشته عملا مبارزه جدی داشتن با شبه علم و با روجان خرافه و مدعیان دروغین روش‌های پزشکی و این در کتاباشون بسیار نمود داره و بسیار مقاله نوشتند. حالا امروز ما به حال روی دو تا کتاب‌های ایشون یا 3 تا بخوام بگم بیشتر تمرکز داریم که علم چیست که ایشون منتشر کردن، نشر اختران منتشرش کردن درباره فلسفه، پژوهش و آموزش علم. شبه علم چیست که در مورد شبه علم و عرفان و شبه عرفان و شبه پزشکی و اینا صحبت میکنن و حتی شبه فلسفه و جهان فراتبیعی که اونم در واقع تکمیل کننده همین موضوعاته. من بیشتر سوالاتم در هولوش این 3 تا کتابه، ولی خب لیست بلند بالایی دارن آقای دکتر از کتاب که حالا من یه لینکی از این صفحه که حالا خب در واقع نگاه میکنم میذارم توی توضیحات یوتیوب که دوستانی که میخوان تشریف ببرند. و تقریبا این کتابی رو از آقای داکینز ایشون ترجمه کردم، من خودم هم کتابی از ایشون ترجمه کردم اخیراً به نام کتاب ژنتیک مردگان. درست آقای دکتر؟ این کتابم از بکنم کتاب رودخانه جاری از عدن، درست میگم اینو شما ترجمه کردید؟ بله، و سرگذشت شگفت انگیز حیات. کتاب‌های عالی ان، هر دو کتاب خوبی هستند و واقعا توصیه میکنم دوستانی که به نه تنها حالا زیست شناسی، به طبیعت علاقه دارن و به علم، 2 تا کتاب رو حتما بخونند و بقیه کتاب‌های دکتر. برای که بخوایم بحثمون رو در مورد حالا علم شروع کنیم، قبلش میخوام یه مقدار در مورد خود معرفت بپرسم. این که اصلا نالج چیه؟ شما کتاب شبه علم رو با این شروع کردید که حالا نالج شامل شناخت و آگاهیه، برای که گاهی اوقات دوستان اشتباه میکنن و اشتباه میگیرن بین علم. ما حالا معارف مختلفی داریم. میتونید لطفاً توضیح بفرمایید که وقتی در مورد نالج صحبت میکنید در مورد چی صحبت میکنید، وقتی در مورد علم یا حالا علوم تجربی صحبت میکنید در مورد چه موضوعاتی صحبت میکنید؟ بله، این من نمیدونم کی ترجمه کرده، اینم اخیرانه دیدم بعضی مترجمینم بدون توجه به کار میبرن که دانش رو برای ساینس به کار میبرن، علم رو برای نالج، در صورتی که این کاملا غلطه. نالج به معنای معرفته، یعنی کل آنچه که بشر میدونه. نالج شامل فلسفه میشه، شامل الهیات میشه، شامل کلام میشه، شامل هنر میشه، شامل ادبیات میشه، شامل ساینس هم میشه. ما برای ساینس واژه‌ای نداریم، همین علم رو به کار میبریم. توجه کنید. بنابراین نالج کل آن چیزی است که بشر میدونه و ساینس یک بخشی از اونه. ساینس یعنی علوم تجربی که من معادل دانشورزی رو براش انتخاب کردم و به کار میبرم تو کارم، اینه که بر پایه مشاهده
بر پایه فرضیه سازی، مشاهده، آزمایش و تایید یا ابطال اون فرضیه ها هست. فرق داره با سایر معارف. در واقع هر معرفتی علم نیست. علم به معنی ساینس یک فعالیت و یک کوشش خاصی است که ساینتیست ها یا دانشورزا انجام میدن و نباید اینها رو اشتباه کرد. هر چیز غیر علمی مثل فلسفه یا هنر یا موسیقی دلیل نیست که بی ارزش باشه. اتفاقا خیلی هم با ارزشه و به زندگی انسان ها معنی میده. منتها ساینس نیست، برای اینکه ساینس روش شناختیش، هدفش و شیوه عملش فرق میکنه با سایر معارف دیگه. اونا معرفتایی هستن در حد خودشون. ساینس فرق داره و بخشی از نالج یا معرفت هست. بله، دانشورزی و شبه دانشورزی و توضیح خیلی خوبی دادی در مورد اصلا این ساینس چیه. ولی حالا به خاطری که این مطرح شد بریم سراغ شبه دانشورزی، یعنی شبه علم، چون واقعا جامعه ما هم با این مسئله درگیره و شما بله یه تعریفی بفرمایید، حالا غیر از که نالج، حالا اون مسئله خیلی گسترده است، فرق بین دانشورزی و شبه دانشورزی یا آنتی دانشورزی یا ضد دانشورزی یا ضد علم، اگه لطف کنید یه تعریف بفرمایید که دوستانی که میبینن علم و شبه علم یا غیر علم چی، حالا دانشورزی و شبه دانشورزی، و بعدا من سوالی که دارم در مورد چجوری اینا رو اصلا تشخیص بدیم. شبه دانشورزی یا شبه علم ظاهر شکل علمی داره ولی روش علمی رو رعایت نمیکنه. با اینکه از واژه‌های علمی استفاده میکنه ولی بدون معنای دقیق اونها به کار میبره و تکرار پذیر نیستن، در مقابل نقد علمی مقاومت میکنه، قابل ابطال نیستن، یعنی ابطال پذیر نیستن. یعنی اگه درست نباشن ما نمیتونیم بفهمیم درستن یا نه. و هر موقع که به طور تجربی اینها از روش‌های تجربی علم استفاده نمی‌کنن و اگه در آزمایش و تجربه شکست خوردن باز برمیگرده، یعنی جر میزنن، قبول ندارن اون روش‌ها رو. و این مشخصات شبه علمه. مثل همین الان در ایران خیلی رواج داره، از طب‌های مختلف، از طب سوزنی و هومئوپاتی بگیرید تا آب درمانی و انرژی درمانی و غیره. و ضد علم یا ضد دانشورزی، شبه علم میخواد در کنار علم خودشو بذاره. یه تئوریایی هم داره ولی این تئوریات عملا نمیتونه اونها رو نشون بده به روش علمی که صحت دارن. ضد علم در مقابل علم وای میسه و اصلا علم رو قبول نداره. شبه علم رو قبول داره ولی میگه ما هم هستیم، حالا گوییم که اون روش علمی رو به کار نمیبره، ولی ضد علم در مقابل اون وای میسه. مثل همین کریشنیسم، همینی که در جهان مسیحیت هست و میگن مثلا جهان فقط 6000 سال عمر داره و یه دفعه خلق شده و هم بدون تغییر همینجوری که الان ما میبینیم پیدا شدن به طور ناگهانی. این شبه یا ضد دانشورزی یا ضد علم هست. خیلی ممنون. وقتی خب در مورد علم و شبه علم صحبت میکنیم، بعضی موقع ما در حوزه علم داریم تحقیقاتی انجام میدیم و هنوز شواهد کافی نداریم و بعضی موقع یه مرزی وجود داره بین پژوهش‌هایی که هنوز شواهد داره پشتش جمع میشه و از روشمندی استفاده میکنن و میبینم بعضی موقع اینا اشتباه میشه. یعنی باید یه مرزی قائل شد بین شبه علم و پژوهش‌هایی که داره به صورت علمی انجام میشه ولی هنوز شواهد نیست. چجوری فردی که داره میبینه یک موضوعی رو میتونه بفهمه که این، حالا میخوام اون المنت ها رو لطفاً بفرمایید که علم چه روش هایی رو به کار میگیره که شبه علم به کار نمیتونه بگیره یا نمیگیره؟ روش های علمی، علم در مورد جهان مادی و طبیعی کار میکنه.
یعنی در عالم محسوس، یعنی برفرض درخت، سگ، انسان، اینا همه محسوسن، ما با 5 حواسمون میبینیم یا با وسایلی اونا رو میبینیم، مثل میکروسکوپ که ما باکتری ها رو میبینیم یا تلسکوپ که اجرام آسمانی رو میبینیم. توش مسائل فراتبیعی و سوپرنچرال و پارانورمال نیست، ولی در شبه علم فراوون هست، فراوون مسائل ماورای طبیعی هست و فرق اینا این است. اما در مورد اون چیزهایی که در مرز دانش هست، اون چیزهایی که ما هنوز نداریم، اون باز روال منطقی داره. یعنی ما با تفکر انتقادی یا روش منطقی میتونیم قبول کنیم که همچین چیزی هست، منتها ما هنوز به طور تجربی برامون اثبات نشده. مثالش بوزون ایکس هست که حدود 40-45 سال پیش یک دانشمندی با محاسبات خودش و وجود همچین ذره رو پیش بینی کرد. خب همین چیزا منطقی بود، ولی در علم تجربه خیلی مهمه. یعنی ما بایستی که به طور تجربی نشون بدیم. تا وقتی که آزمایش نشه و نشون داده نشه ما نمیتونیم چیز رو قبول کنیم. 45 سال بعد تونستن این ذره رو وجودش رو فیزیکدانا وجودش رو نشون بدن. محاسبات ریاضی نشون داده بود که هستن اینا، معادلات فیزیکی نشون داده بود همچین چیزی ممکنه باشه، ولی به طور تجربه این کار انجام دادن. ولی در شبه علم اینجوری نیست، یا روال منطقی نداره یا مسائل ماورای طبیعی و مابعدالطبیعه توش زیاده، متافیزیک توش زیاده، یا اینکه تجربه پذیر نیست، یعنی نمیتونن و ابطال ناپذیره. یعنی اگه غلطه ما نمیتونیم درستش رو نشون بدیم. خیلی ممنون دکتر. یه سوالی الان به ذهنم اومد که بپرسم، چون با منم مطرح کردن، اینکه حالا ابطال پذیری یکی از المنت های مهم علمه که به حال فرضیه‌ای که دانشمندان میدن و شواهد براش جمع میکنن بشه اینو ابطال کرد و اصلا دانشمندا تلاش میکنن این فرضیه ها رو باطل کنن. اصلا قشنگی به علم اینه. به قولی که دانشمندی میگفت که ما میریم آزمایشگاه برای که در واقع یک تئوری دیگر رو سعی کنیم باطل کنیم، تئوری خودمون رو جاش بذاریم. به حال این همیشه علم اینطوری پیشرفت کرده. ولی یه سوالی برای من اومده بود که خب دانشمندان که اینجوری دارن کار میکنن، این تئوریای علمی داره هی باطل میشه، خب چرا باید هم به علم اعتماد کنیم؟ یعنی علم خب داره خودش رو نقد میکنه دیگه. من میخوام پاسخ شما رو به این دوستانی که اینطور فکر میکنن به علم، چطور اینجور نباید فکر کنم و اینکه چرا باید به علم اعتماد کنیم با اینکه هی باطل میشه اینجوری تئوریا؟ باطل نمیشه. به این دوستان باید گفت که شما ابطال پذیری رو معنیش رو به اشتباه فهمیدید. ابطال پذیری یعنی این که اگر که این تئوری ما، فرضیه ما غلط بود، بتونیم غلط بودنش رو نشون بدیم. اگه نتونیم به طور تئوریک غلط بودنش رو نشون بدیم، این ابطال ناپذیره. تئوریای ساینس ابطال پذیر نباید، این که میگن ابطال پذیر باشه، نه اینجوری نیست. تئوریای علمی باید ابطال ناپذیر نباشند. این خیلی مهمه. بله. یعنی اینکه ابطال پذیر، خب تئوری بطلمیوس هم شبه علم دیگه. الان میدونیم که زمین تخت خورشید دور زمین ساکنه و خورشید دور زمین میگرده. خب این ابطال پذیره، شبه علمی، ولی ابطال پذیره. میشه که امروزه میشه نشون داد که این غلطه، میدونیم هم غلطه. یا مثلا فرضیه هاینمن، هوموپاتا میگن که قانون رقت ها، هر چیز رو رقیق تر کنیم خاصیتش بیشتر میشه. خب تو فارماکولوژی ما این رو میبینیم، میتونیم نشون بدیم. شما میتونید حتی با یه لیوان شربت آلبالو یا لیوان آب پرتقال رو بگیرید رقیق کنید، نصفش رو بریزید توی لیوان نیمه پر از آب،
بعد 2 مرتبه از اون نصفشو بریزید توی لیوان دیگه با آب مخلوط کنید، همینجوری میبینید که رقیق میشه. اینا ابطال پذیر هستن ولی غلطن. تئوریای ساینس باید که ابطال ناپذیر نباشن. حالا من فرقشو میگم. در قرون وسطا فرق ابطال پذیری و ابطال ناپذیری رو میگم. بعضی از مسیحیان گفتن ماه از پنیر ساخته شده. بعضیا میگفتن که در زمان مثل ناصر خسرو میگفت که نه، مثل ماه مثل همین زمینه، مثل کره خاکیه. ولی بعضی از فلاسفه اسلامی میگفتن که ماده اثیری است. خب این فلاسفه اسلامی تئوریشون ابطال ناپذیره. شما چجوری ماده اتری یا اثیری رو میتونید که تستش کنید؟ اصلا امکان ناپذیره. یا مثلا روح یا فرشته اگه بگین، اینها یه تئوریای ابطال ناپذیرن و شما نمیتونید وجودشون رو ثابت کنید یا نشون بدید به هر طریق. ولی ماه، این که ماه از پنیر ساخته شده یه ابطال پذیره. میتونیم یه روزی هم میتونیم فرضشو بکنیم که پنیر رو بیاریم چک کنیم، هم میتونیم یه روزی اگه امکان شد بریم بیاریم و ببینیم که این از پنیر ساخته شده یا نشده. کمون که بعد از اون که رفتن از ماه کره سنگای ماه رو آوردن، معلوم شد که این تئوریشون ابطال پذیر بود. نشون داده شد که از سنگ ساخته شده. بنابراین تئوریای اونهایی که به فکت رسیدن که ابطال نمیشن. مثلا الان ما میدونیم کره زمین تخت نیست که در قرون وسطا 1000 سال پیش فکر میکردن، و میدونیم که حرکت داره، دور خورشید میگرده و خورشید دور زمین نمیگرده. این یک حقیقت هیچ موقع ابطال نمیشه. ابطال پذیری منظورش این نیست که هر دفعه ابطال میشه این تئوریا. نه، تئوریا هی گسترش میشه، واضح‌تر میشه. مثلا تئوری جاذبه نیوتن با نسبیت اینشتین که باطل نشد، که در مقیاس وسیع‌تر خیلی بهتر جهان رو به ما نشون داد و بنابراین تئوری ها هی دقیق‌تر میشن، هی بهتر میشن، اصلا باطل نمیشن. و ابطال پذیری هم به معنی باطل شدن نیست، به معنای اینه که ما باید بتونیم که به یک دفعه یا ردش کنیم یا اثباتش کنیم، یعنی نشونش بدیم. البته اثبات در قضای ریاضی به کار میبره. بتونیم ردش کنیم یا تاییدش کنیم. تئوریای علمی اینجوری است. ابطال پذیری به معنی رد یا تایید یک تئوریه، نه اینکه بتونیم ابطالش کنیم مرتب. بسیار ممنونم برای توضیح بسیار جامعتون. چون این مسئله رو در مورد رشته‌ای که خودم روش بیشتر فعالم، تئوری انتخاب طبیعی داروین و فرگشتم گاهی اوقات به کار میبرن که خب یک تئوری علمیه و هنوز اثبات نشده و خب میدونیم که اینطور نیست. بسیار شواهد پشتشه و تا حالا توضیح داره میده مسئله‌ای که سوالاتی که ما داریم. میلیون ها شواهد از زیست شناسی، از ژنتیک، از زمین شناسی، از رشته های مختلف، جنین شناسی، از رشته های مختلف در تاییدش آمده و وجود داره. بله. در مورد شبه علم و علم یه مقدار حالا سوالات دیگه هم دارم، ولی در مورد خود ساینس یا دانشورزی شما تو کتابتون نوشتید یک تیغ دولبه است. یعنی یه ضرب المثل بودایی چه دارم از روش میخونم، به هر فرد کلید دروازه‌های بهشت داده میشه، این کلید دروازه‌های دوزخ رو هم باز میکنه. به حال میدونیم که از علم استفاده منفی هم شده دیگه. به حال از بمب اتم استفاده شده. توی رشته‌ای که من خودم دارم کار میکنم میتونیم بله آثارش کارهای مثلا ژن ادیتینگ انجام بدیم، ترمیمایی انجام بدیم، یا دستکاری‌های ژنتیکی انجام بدیم، یا اون دیزاین بیبیایی که الان بحثش هست تو فلسفه اخلاق و اینا. یه مقدار در مورد این صحبت کنیم. حالا موضوعمون در مورد اخلاق نیست، ولی واقعا میشه با یک بمبی دنیا رو از بین برد با همون ساینس، ولی میشه با علم هزاران نفر و میلیون‌ها نفر رو با آنتیبیوتیک نجات داد. بنابراین این خود علم به نظر میاد محتوایی حالا اخلاقی نداره، ولی اون انسان‌ها هستن که این دین و مذهب و ایدئولوژیشون بخوان از این علم استفاده کنن. یه مقدارم در مورد این به زحمت صحبت کنید.
بله، این یک تیغ دولبه است. اولین کسی که چاقو رو اختراع کرد، خب این چاقو هم میتونست بره تو قلب دشمن، هم میتونست یه تیغی رو از پای یه نفر در بیاره. هر دانشی همین جور هست و فقط ما انسان ها هستیم که باید یاد بگیریم که با اخلاقیات، با فلسفه یا با دین یا با ایدئولوژی خودمون طوری کنار بیاییم با این که آسیبی نرسونیم و کمتر ضرر برسونیم. یعنی این سیاستمدارا هستن که باید این تکنولوژی و این فناوری ها رو یا این دانش رو به راه خوب بگیرن و به جای برای کارهای منفی و زیان بخش به کار نگیرن. این مسئولیت ساینتیست هم هست که همکاری نکنن. مثلا ببین اوپنهایمر وقتی از این که بعد از اون که متوجه شد چه کاری کرده و بمب اتمی رو عوارضش رو روی ژاپن دید، گفت فیزیکدان ها تازه گناه رو شناختن و حاضر نشد در ساخت بمب هیدروژنی همکاری کنه و اون رو بسازه. و بعد یه دانشمند دیگه اومد بنا به دلایل عقیدتی خودش که خیلی ضد کمونیست بود و از کشور کمونیستی هم اومده بود، رفت اون بمب هیدروژنی رو ساخت. از نظر اخلاقیات اون فکر میکرد درسته چون با کمونیسم مبارزه میکنه. بنابراین میم در گروه اخلاقیات و فلسفه و دین سیاستمداراست که چجوری این رو به کار ببرن. خیلی ممنون. چون این سوال از من شده بود و هنوزم میشه که خب به عنوان ساینتیست، دانشمند، ما باید صرف نظر از عواقب اون چیزی که هست اون علم رو درست کنیم. و به حال من خودم سالهاست کار میکنم، فکر نمیکنم اینجور باشه. باید ما اخلاق هم در نظر بگیریم و مسئولیت داریم. من تو رشته خودم نمیتونم هر چیزی رو، ما مثلا برای یه مثال های تو خدمتتون بزنم، ما تو زمینه ترمیم ژنی یا تغییرات ژنتیکی اجازه نداریم روی سلول‌های تخمک یا اسپرم یا تخم تغییرات انجام بدیم، چون ممکنه به نسل بعد منتقل بشه و دانشمندان به توافق رسیدن که این کار رو انجام ندن فعلا تا مشخص بشه آیا مثلا ترمیم ژنی یا تغییرات ژنتیکی مشکلات خاصی نداره. ولی خب ما اگه بخوایم اینطوری فکر کنیم میگیم نه، این دانش باید پیش بره و هر طوری بخوایم خب انجام باید بدیم. در اصل به نظر من ما مسئولیت داریم در قبال دیگران و جامعه خودمون. دقیقاً کاملا. آیا در فصل سوم همین کتاب شبه علم شما یک جمله از آقای کریستوفر نیچه آوردین: هر چیزی را که بدون دلیل و مدرک بتوان پذیرفت، بدون دلیل و مدرک میتوان به دور رفت کرد. شما در مورد شبه دانشورزی اینجا صحبت کردید و به نظر رو به افزایش هم هست. حالا شما آماری رو از امریکا آوردید که حالا 42% به خانه‌های پر از اشباح، 36% به تلپاتی بدون 5 حس و حالا آمارهای دیگه هم هست. حالا این آمریکا در مورد آمریکا، ولی در مورد ایران حالا ممکنه آمار خیلی دقیقی نباشه، ولی میدونیم که تو ایران هم بسیار در حال گسترش. ما از انرژی های مختلف صحبت میکنن، از فرکانس، از عرفان های حلقه و عرفان های کیهانی و این چیزا که حالا من واقعا بعدش اصلا معنیش هم نمیدونم، چون چیزای جدیدی اومده که باید برام سرچ کنم ببینم معنیشون چیه. ولی واقعا چرا، حالا بخوام دارم ریشه ای نگاه کنیم، دلایل باور انسان ها به مسائل شبه علم چیه؟ حالا بعداً به خرافات هم میرسیم، چون خرافات ممکنه همپوشانی داشته باشه، ولی حالا صرفاً شبه علم، شبه علمی که در مورد انرژی، فرکانس، یا شما تو کتابتون هم صحبت کردید، چرا در دنیای مدرن این همه پیشرفت شده، این همه به حال آگاهی رسانی داره انجام میشه، ولی هنوز بسیار از انسان‌ها به ورطه شبه علم میافتند؟ حالا از ترس، ناآگاهی، یا چیه؟ شما چی می‌بینید این ریشه رو؟ همه اینها هست. یک کمبود دانش هست، عدم اطمینان هست، پاسخ سریع و راحت و آسان هست که دنبالش میرن، و جهل به مسائل علمی و جستجوی آرامش در این چیزا. چون اون کسایی که شبه علم رو
ترویج میکنن معمولا خیلیاشون خیلی مسائل اخلاقی رو رعایت نمیکنن و هر چیز رو میگن برای قربانیانشون و بنابراین این افراد خیلی سریع باور میکنن این چیزا رو. اینطور هم نیست که دکتر بعضی موقع چنین افرادی که حالا دارن این کارا رو انجام میدن و به قولی سرکیسه ممکنه بکنن با میلیون ها و گاهی اوقات چند صد میلیون تومان افراد رو، گاهی اوقات پاسخهای ساده ای رو میدن آقای دکتر به بعضی از پرسش های سخت. به حال ریشه خیلی رفتارهای ما میدونیم که بسیار از فاکتورها دخالت داره، مسائل اقتصادی، مسائل سیاسی، مسائل اجتماعی و مثلا یکی موفق نشده، خب هزار تا دلیل ممکنه پشتش باشه که این فرد چرا از نظر مالی موفق نشده، یا چرا مثلا طلاق گرفته، چرا حالا زندگی زناشویی موفق نیست. خب ما بیایم فقط با یه فرکانس و با یه شبه علم و با یک انرژی بخوایم خوب کنیم، خب جواب ساده این نشد آروم میکنه آدما رو. درسته؟ بله همینجوره. خیلی افراد ساده هستن، بنیانهای علم، آموزش علمی ندارن، آموزش تفکر انتقادی ندارن، روش‌های منطقی رو نمیدونن و بنابراین اینها قربانی این افراد میشن. بله. آقای شما خب سالها در ایران هم فعالیت کردید، حالا به صورت علمی و کار به قول یه جور اجرایی هم داشتید به حال تو مجلات علمی و معتبر و به حال با رسانه ها آشنا هستید. الان نقش رسانه ها و شبکه‌های اجتماعی بسیار مهم شده در ترویج چنین دیدگاه‌هایی و من یه قسمتیش رو مرتبط می‌دونم به سیستم داخل ایران. ما در مورد ایران داریم صحبت می‌کنیم، در مورد امریکا هم حالا میشه صحبت کرد، ولی نقش این رسانه‌ها و نقش شبکه‌های اجتماعی رو توی گسترش چنین دیدگاه‌های شبه علمی چی می‌بینید و نقش سیستمی که داره تو ایران کار میکنه چیه که اجازه نده که مردم کشور به دام چنین چیزهایی بیفتن؟ همونجور که گفتید خیلی زیاد شده، به خصوص از بعد از انقلاب و رسانه ها خیلی راحت به سرعت تکثیر میشن، افراد از هم دیگه کپی میکنن تکثیر میشن و در داخلم اون مدیرای اجتماع حالا به خاطر اینکه آموزش ندارن، تحصیلات ندارن یا آشنا نیستن و یکی هم که بیشتر توجهشون مسائل عقیدتی و ایدئولوژیکه و اگر کسایی این چیزها رو باور کنن برای اونا خیلی راحت‌تر، بهتر هم هست، چون چیزای دیگه هم که اونا میگن باور میکنن. و الان شبه علم در دانشگاه‌های ما رسما تدریس میشه، در حوزه‌های علمی ما، در رسانه‌ها، در تلویزیون ما. شما ببینید در تلویزیون وقتی آقای خیراندیش رو میارن و ایشون میگه که هل رو تو نخ کنید، گردن خودتون بندازید، ویروس کرونا رو از 3 متری دور میکنه، تا 3 متر نمیذاره به شما نزدیک بشه. خب این خرافات که تلویزیون به طور رسمی داره بین مردم رواج میده و انواع و اقسام چیزای دیگه، اینا خیلی تاثیر داره و من نگاه میکنم میبینم که مثلا اینایی که کانالایی که علمی هستن اینا همه 4-5 هزار تا یا مثلا 10 هزار تا اینا، ولی یه دفعه میبینید این چیزایی که مال کائنات و ارتعاش و فرکانس و نمیدونم عرفان حلقه و این چیزا هستن، یهو 700 هزار تا 800 هزار تا 1 میلیون. نمیدونم اینا رو چجوری، این نشون میده که سطح دانش و تفکر منطقی در جامعه خیلی پایینه و سطح آموزش و در آموزش تفکر انتقادی باید از دبستان و دبیرستان شروع بشه، ولی خب مسائل علمی ما هم درست مثل مسائل غیر علمی آموخته میشه. یعنی مثلا فیزیک و شیمی و ریاضیات اینا مثل همون شرعیات و فلسفه و غیره آموخته میشه، نه به صورت اینکه به صورت انتقادی و منطقی آموخته نمیشه. من همیشه در دوران دبستان و دبیرستان مشکل داشتم با معلم فیزیک یا ریاضیات یا شیمی. آخه میگفتم اینا از کجا آمده؟ اینا نمیگفتن مثلا اینا تاریخچه‌اش چه جوری به اینجا رسیدن و حالا ما از اینجا چه جوری بریم جلو. گفتن این است و جز این نیست، حفظ کن.
ما هم حفظ می‌کردیم. بعدها که مثلا آموزش یافتیم فهمیدیم دلیلش چیه، چجوری اومده، از کجا اومده و غیره. بله، به نظر من تربیت و به حال رشد تفکر انتقادی و سنجشگر از همون دوران کودکی شروع میشه. واقعا من در اولین اپیزود پادکست هوشیوار که حدود 2 سال و نیم پیش ثبت کردم، دلیلش رو اونجا هم یه جوری اشاره کردم که خیلی از کشورها رو بچه‌هاشون سرمایه گذاری کردند و جواب گرفتن. ممکنه 2-3 دهه طول بکشه، ولی این سیمپیچی‌های مغز واقعا گاهی اوقات انقدر محکم میشن و ایدئولوژیک یا اون به قول تسلبی که مغز پیدا میکنه تو بزرگسالی، زدودن اون خرافات و اون شبه علم و اون تفکر مشکلزا سخت میشه. بنابراین من کاملا موافقم و اینکه به حال از بچه‌ها باید شروع کرد چنین مسائلی. در آموزش ما تبعیت و تقلید خیلی تاکید دارن روش، تکرار و تقلید و تبعیت، در صورتی که علم اساسش بر چراییه، چرا اینجوری و پرسشه و شک و تردیده، در صورتی که آموزش ما همش بر اساس یقینه. و خب این در موضوع مسائل علمی خیلی خیلی آسیب وارد میکنه. بله، جای چنین برنامه‌هایی حالا من با دوستان زیادی خب سعی کردم صحبت کنم و افرادی هم دارن تلاش میکنن تو شبکه‌های اجتماعی، ولی به نظر تعداد کمه. یعنی تعداد افرادی که تو این زمینه دارن کار میکنن کمه و افرادم فالوور نمیشن. به قول شما دوستانی که تو این زمینه دارن کار میکنن 5000 10000 20000 50000 حد اکثر داشته باشن. حالا 2 نفر باشن. من با چند نفر از اساتیدی که صحبت کردم، حالا شاید مستقیم نشه ربطش داد، ولی به نظر من میشه فکر کرد که حالا 5000 نفر 4000 نفر دارن این مسئله گوش میکنن و به نظر من جای چنین برنامه‌ای تو رسانه‌های رسمی کشور خالیه و به حال باید انجام بشه و بچه‌ها رو با این مسائل آگاه کرد. یک نکته رو بگم، حالا چون من موم سفید کردم تو این کار، من از سال 62 شروع کردم به نوشتن و این چیزا. اولین موردم هم دکتر احری بود که میگفت که زخم معده ویروسیه و بعد یک چیزای قرحبایی می ساخت و این رو با پست میفروخت برای بیماران و به نهادهای انقلابی هم تو بروشوراش می نوشت 20% تخفیف. من مقالاتی نوشتم و اینا، بعد بر علیه نظرات ایشون که اینجوری نیست، ویروسی نیست، و بعد این رو آزمایش دادن همکارای ما، این حبایشون رو معلوم شد که خمیر نون کورتیزون بهش اضافه کردن و اینا رو تجویز میکرد. و از اونجا من به تدریج شروع کردم به نوشتن مقاله در طب و دارو و درمان و اینا، و در مقایسه با اون موقع الان من میبینم خوب باز اومدیم جلو. الان هستن، بازم الان سایت هایی هستن، کانال هایی هستن در اینترنت و غیره و همکاری میکنن. گوین که کمه در مقابل این همه مسائل خزعبلات و مهملاتی که در اینترنت شایع از روش‌های مختلف طبی یا مسائل دیگه، در مقابل با اون شبه علم خیلی کمه. ولی من وقتی نگاه میکنم اینم در این 40 ساله باز اومده جلو. افرادی مثلا مثل شما یا دیگران که اهمیت میدن و برنامه‌ای رو تهیه میکنن داره زیاد میشه. من امیدوارم من اینقدر بشه که بتونن تأثیر بذارن روی این همه مسائلی که خلاف علمه. بله، من حتما یه لینکی به کتاب علم و شبه علم آقای دکتر میذارم تو توضیحاتش. فکرم در ایران هم قابل دسترسه و قابل خریداریه. حتما توصیه میشه مطالعه کنید دوستانی که میخوان بیشتر در مورد علم، شبه علم و حالا ما با ضد علم کاری نداریم، چون اونا واقعا گاهی چیزایی رو میگن که اصلا میگن علم رو قبول نداریم. یعنی میگن من با احادیث و اینا ما درمان میکنیم، احتیاجی به علم مدرن هم نداریم. حالا غیر از اون بیشتر مشکل ما با شبه علم تا حالا غیر علم یا
ضد علم. این دو تا کتاب رو من تاییداً توصیه میکنم. تو بریم میاد سراغ کتاب دیگه‌تون، کتاب جهان فراتبیعی که به هم ربط دارن. به هر حال در این کتاب هم همین موضوعات یه جورای دیگه دارین پوشش میدید. فقط اجازه بدید من در سایت ایران کتاب الان نگاه میکنم، اویلیبل هست در دسترس. فقط اجازه بدید من که 2 دقیقه این مقدمه که اینجا نوشته خیلی مقدمه خوبیه در مورد این کتاب بخونم و بعد میخوام در مورد خرافات از شما سوال کنم. میگه در دوران شگفت‌انگیز زندگی میکنیم، دورانی که نسبت به تاریخ گذشته بشر با روشنگری و آگاهی بیشتری در دسترس دارد، دورانی که انسان بقای یا فنای خویش را به دست خود گرفته و قید و بند ارواح خبیثه و نیروهای مافوق طبیعی رسته است. انسان با دانش حاصل از خرد خود به شکافتن و به هم پیوستن هسته اتم موفق شده. با پرنده های سنگین آهنی به اوج آسمان ها رفته، پای بر کرات دیگه نهاده و موفق به دستکاری بافت زنده و خلق جاندارانی جدید و متفاوت شده. با این حال هستند کسانی که در این عصر هنوز این نیروی عظیم دانش را باور ندارند و مانند نیاکان خود اسیر پندارهای خویشند. تفکر عقلانی و استدلال دانشورزانه را برای تغییر طبیعت نمیپذیرند و به توضیحات و تعبیرات پیچیده و گوناگون نابخردانه که دل و روان آنها را شاد می‌دارد دلخوشند. اونا نیک می‌دانند که آنجا که خرد آغاز میشه خرافات می‌گریزه. آری دوران شگفتی است. خرافات و خزعبلات این عصر پیچیده‌تر از زمانهای گذشته است، زیرا ردای دانش در بر کردند و به کمک فضای مجازی گسترش پیدا کردند. این به نظر من توضیح خیلی خوبی بود که اصلا لب کلام آقای دکتر و مبحثی که توی این کتاب دارن ادامه کتاب‌های دیگه‌شون چیه. ولی شما به طور اختصاصی توی کتاب رفتید سراغ برخی از مسائل خرافی و مسائل ماورالطبیعی که خب جامعه ایران باش درگیره و حالا چون به ترتیب دارم اینا رو نگاه میکنم، از پاراسایکولوژی شروع کردید، حالا در مورد عصر جدید صحبت کردید، در مورد شبه علم و اینا، و بعد در مورد خود قوانین طبیعت صحبت کردید، ولی فصل سومتون با پاراسایکولوژی. میشه توضیح بفرمایید معنی پاراسایکولوژی چیه و چه چیزایی رو شامل میشه؟ پاراسایکولوژی یعنی فرا روانشناسی، خارج از روانشناسی، چون هنوز به طور تجربی ثابت نشده و شامل مسائل خیلی زیادی میشه، از احضار ارواح بگید تا تلپاتی تا چیز تکون دادن اجسام، حتی سایکوکینسیس میگن بهش. سایکوکینسیس مثلا میگن که با فکرشون یه چیز رو تغییر میدن، یا فکرخوانی، فکر یه نفر رو بخونن یا از راه دور با همدیگه ارتباط کنن، که همه اینها به طور علمی ثابت شده که امکان پذیر نیست و کسایی که این کارا رو میکنن، غیر از اینکه بعد از اون که یکی استاد آمریکایی یکی کتابی نوشته تحقیقاتی کرد، بعدن الان فقط این کار رو شعبده بازا و مجیشنا برای تفریح میکنن و عملا نیست، امکانش نیست. بله، به حال اینا علم پاراسایکولوژی جزء شبه علم میشه، چون دلایل تجربی نداره و تئوری علمی برای اون ادعایی که میکنه نداره. بله، اتفاقا نکته جالبه اشاره کردید. گاهی اوقات ما میریم یه شعبده بازی میبینیم و میدونیم که میخوام ما رو گول بزنند و خب اون مسئله شده، پول میدیم میریم میشینیم نگاه میکنیم شعبده بازی رو. بعضی موقع بله لذت هم میبریم. من گاهی خودم دوست دارم شعبده بازی‌های خیلی ماهرانه رو میبینم و واقعا گاهی اوقات نمیدونم چیکار کردن این کارو انجام دادن، ولی میدونم که یه چیزی پشتشه، میدونم که برادرم مغز منو گول میزنن یا هر چی. ولی خب وقتی یکی میگه که من میتونم از این ور دنیا با اون ور دنیا نمیدونم انرژی بدم، انرژی کائنات باید وصل بشیم به انرژی کائنات و این فرکانس ها رو به قول معروف همتراز کنیم و اینا، بله اینا واقعا شواهدی پشتش نیست. بله بفرمایید اگه نکته‌ای دارید. بله. گفتید که در مورد خرافات بله در خرافات، حالا چون بخوام به تدریج برم جلو، ولی خب اینا همشون یه جورایی درسته شبه علم و ایناست، ولی همش یه جورای خرافی هم میشه. یعنی من همیشه اینو همپوشانی میبینم بین
برخی خرافات و اینکه چطور شبه علم میشن. حالا در مورد خرافات چه تعریفی از خرافات هست؟ اگه بخوایم خرافات رو تعریف کنیم چجوری شما تعریف کنید؟ بله، اینها فرق خرافات با شبه علم اینه که خرافات تئوری نداره، تئوری علمی نداره، یعنی بر باورهای قدیمی یا اسطوره‌ای یا جادویی و بنیان فرهنگی داره. بر اساس هر فرهنگ یا ملتی خرافات فرق میکنه. مثلا مبتنی بیشترش بر ترس و جهله و قابل آزمایش هم نیست و همین جوری افراد قبول میکنن. مسئله اعتقادیشونه، مثلا اینکه شکستن آینه 7 سال بدشانسی میاره، یا مثلا گربه سیاه بدشگونه، یا از زیر نردبان نباید رد شد، اگه میخواید رد بشید عقب رد بشید، یا مثلا تو فرهنگ ما دود کردن اسفند برای رفع چشم زخم، یا کوبیدن نعل بر بالای خونه که اینا توی اروپا اینا بوده. اینها این خرافات های قدیمی هست. حالا خرافات های جدیدش مثل فنگشویی، مثل چشم سوم، مثل قانون جذب، اینهایی که کائنات رو صحبت میکنند و ارتعاش و فرکانس و غیره، اینها نوع جدیدشه. من توی یکی از این سایت ها دیدم گفت روزی 3 بار یه لیوان آبو بگیر، بگو که این لیوان پر از ارتعاش ثروته، بعد بخور، روزی 3 بار اینو بکنی ثروتمند میشی. خب این بر پایه هیچ نه تئوری علمی داره نه چی، بر اساس اعتقادات و جهل کسی، اگر کسی این رو بپذیره و به این صورت عمل میکنه. بله، خب واقعا من توی اپیزودم در مورد همین شبه علم و خرافات و حالا تئوریای توتم از شما سوال میکنم، چون هم یه جورایی ادامه میاد که ما دنبال جوابهای ساده میگردیم گاهی اوقات و خب ریشه روانشناختی هم داره دیگه. من خودم خیلی علاقه دارم به قول روانشناسی فرگشتی و مطالعه میکنم. خب ما اصلا به نظر میاد که مغزمون برای 100,000 سال پیش، 50,000 سال پیش یه جورایی دیولاپ شده و رشد کرده و سیرپیچی شده و اومدیم افتادیم توی این چند هزار سال و چند صد سال گذشته توی محیط خیلی پیچیده‌ای که هی داره دائما بمباردمان میشیم، داریم بمباران میشیم با این اطلاعات و مغزم یه جورایی مدافع تدافعی میگیره که من واقعا گیج میشم و گاهی اوقات نمیخواد اصلا این الگوها رو ساده انگاری میکنه توی طبیعت و خب با دام خرافات میفته. بله. علم و فناوری به سرعت داره پیشرفت میکنه، در حالی که ما انسان ها از نظر فرهنگی نمیتونیم پا به پاش بریم. خیلی نمیتونن قبول کنن و بنابراین مقاومت میکنن یا میرن به سوی این چیزهای مختلف. بله، به نظرم یه حس مشترک هم دکتر میده. گاهی اوقات افرادی که تو ایران من گاهی اوقات باشون صحبت میکنم یا برخورد کردم حالا راه دور، اینا یه محفلایی دارن و میرن خب توی این شبکه‌هایی که دارن و خب یه ارتباطاتی اونجا به وجود میارن، از هم یه حالت کمکی میگیرن، پشتیبانی میگیرن، یا همین جریان عرفان حلق و اینا. به حال من میدونم تو ایران هنوز با اینکه اون فردی که اونو تأسیس کرده ایران نیستن، ولی هنوز شبکه‌ها داخل ایران فعالن و من مستقیما میدونم دارن فعالیت میکنن و کنار هم میشینن و با هم وصل میشن و به حال از این انرژی‌ها از هم میگیرن. البته اون مثل یک کمپانی عمل میکنه، یعنی درآمدساز و درآمد داره، غیر از اینکه کانتکت میده افراد و غیره. یک مسئله این هم هست. بله آقای دکتر، در مورد مثل شرکت هرمیه، عرفان حلقی مثل شرکت هرمیه. بله، همدیگر رو دارن دعوت میکنن، یعنی یه جورایی هر کسی نمیتونه وارد بشه و حالا من واقعا جزئیاتش رو نمیدونم، ولی واقعا اتفاقا مصاحبه‌ای از فردی که این گروه رو تأسیس کردن داشتم چند سال پیش در BBC میدیدم و میشنیدم. دیدم که خب فرقی که شما فرمودید در مورد علم و شبه علم، علم یک روشمندی خاص داره و وقتی یک دیتایی پیدا میشه، یک سری شواهد پیدا میشه، باید ارزیابی بشه، چاپ بشه، افرادی که تو اون رشته هستن رو تایید کنن، مقاله‌اش تایید بشه و بعد تازه تکرارپذیر بشه. و خب این فرد میگفتش که ما مجلاتی داریم که در واقع یافته‌های خودمون رو اونجا چاپ میکنیم و خب خود افراد همون گروه اونا مقاله رو تایید میکردن و مرور میکردن. این دیگه اصلا روشمندی علمی به نظر بله.
من با 2 تا از مستراشون صحبت چند ساعته داشتم، یک مناظره در یک جمعی بودیم و همه این نشریهاشون هم من خوندم. اینها اصلا کودکانه است، اصلا نمیشه گفت تحقیق. مثلا یه نفر رفته تمرکز کرده رو گیاه، بعد میگه که این گیاه رشد کرد، فقط همین میگه. یعنی ببینید علم با عدد و کمیات سر کار داره. شاید باید بگه که چقدر رشد کرد، تو چقدر بهش آب دادی، چقدر نور دادی، چقدر فلان دادی. یا مثلا میان از شواهد افراد آسیب پذیر که به یک بیماریایی هست مبتلا شدن که درمان ناپذیره، میان اینها رو تلقین بهشون میکنن. بسیارش پلاسیبو افکت است. بسیاری از این چیزایی که همین نشریه خودشون چاپ میکنن با پول خودشون، بعد مثلا شاهد نداره، کنترل نداره. اینها یه گزارش کودکانه است خیلیاش. و من بسیاری از این مقالات اینا رو خوندم و با این مسیرام صحبت کردم، ولی خب جواب ندارن، چون کسایی که این چیزا رو میرن دنبالشون اون دانش علمی یا اون منطق علمی رو ندارن و خیلی سخت روی اعتقادشون میرن جلو، فقط روی اعتقادشون میرن جلو. و وقتی هم باشون صحبت میکنم مثلا میگن تو اعتقاد نداری، اگه اعتقاد داشته باشی اینا رو باور میکنی، در صورتی که توی علم اصلا اعتقاد مطرح نیست، شواهد و مدارک مطرحه. میدونید چی میگم؟ و خب اینا به این جوری گسترش میکنن. یعنی عرفان حلقه مثل یه فرقه مذهبیه، افراد همدیگه رو همدیگه کار میکنن و وارد گروه میکنن. دکتر خطر هم داره بعضی از این شبه علم‌هایی که حالا در ایران هست، شاید خارج از ایران هم هست، به هر حال تو امریکا هم هستن افرادی که دنبال این چیزا میرن، ولی من تا یه حدش رو میتونم بپذیرم. ولی گاهی اوقات خب مثلا فرد دچار یه سرطان بدن شده یا سرطان پستان یا هر جایی و خب اول میره سراغ چنین مواردی، چنین درمانهایی، حالا به هزار تا دلیل، ممکنه اقتصادی باشه، ممکنه اجتماعی باشه یا فقر باشه یا حالا هر دلیل دیگه یا ای. ناامیدی از طب مدرن، فکر میکنه که گفتن که تو مثلا 6 ماه دیگه بیشتر زنده نمونی. بله میره دنبال اینا، پولم میده و غیره. بله. و آسیب هم میبینن. من یه روحانی بزرگ بود که تو اخبار حتما شنیدید که بهش سرطان داشته بود و بعد رفته بود پیش همین طب سنتی ها، بهش زرنیخ تزریق کرده بودن و فوت کرده بود. خیلی اینجوری. بله، یا تأخیر میفته. شما من موردایی مستقیم دیدم و به هم رسیده که خب فرد رفته دنبال حالا بعضی طبای سنتی. حالا در مورد طب سنتی هم از شما سوال میکنم. من اخیراً با آقای دکتر کیارش آرامش هم صحبت کردم، حالا در مورد طب سنتی هم میخوام با ایشون صحبت کنم، ولی حالا اون یه مقدار متفاوته. ولی این بود که رفته بود دنبال همچین درمانهایی و خب استیج 1 بوده، حالا بیماریش خیلی میتونست جلوشو بگیرن یا حالا مستکتومی کنن، پستان رو در بیارن، ولی عقب افتاده و خب استیج 3 و 4 رو متاستاز و بعدم خب فوت کرده طرف وقتی که برگشته. یا حالا غیر پزشکیش هم هست. یه نفر به من گفت از طریق اینترنت، میگفت سخنرانی من شده، میگفت که من فلان کس که ادعای متافیزیک و جادوگری اینا میکنه، مقدار من بعد فوت پدرم خیلی ناراحت بودم و دپرس بودم و اینا. این گفت که من تو رو روح پدرت حاضر میکنم تو باش صحبت کنی. میگفت که پول میگرفت از ما، امروز فردا مقدار زیادی از ما پول گرفت و میگفت منو بیشتر افسرده تر کرد و آخرش هم موفق نشد منو در تماس با پدرم بذاره. خب اینجوری هستن. یا مثلا اینهایی که قانون جذب رو میفروشن، میخوان افرادو ثروتمند کنن، پول میگیرن، ویدئو، کتاب، این چیزا دارن، کلاس دارن اینا. بعد افراد میرن یه مقدار زیادی هزینه میکنن، بعدم میبینن بیفایده است، ثروتمند نشدن. با اینکه بشینه هر روز فکر کنن یا عکس خونه ای رو که میخوان بخرن بذارن یا اتومبیلی که میخوان بخرن بذارن تو دیوار و هی نگاه کنن بگن من ثروتمند میشم، من این اتومبیل خونه رو به دست میارم، در اثر قانون جذب. بعدم به دست نیارند، خب
اینها عوارض روحی زیادی براشون پیش میاره، منهای اون از دست دادن پول و وقت و غیره، و آسیب‌های روحی جدیدی به اینا میاره. اینا در سطوح مختلف در جامعه خیلی اثرات زیانباری داره. بله اتفاقا اخیراً تو پادکست بنفش آقای دکتر وحدتی نسب اجرا میکنن به همراه آقای فراد ارکانی و همکارشون، داشتم گوش میکردم، در مورد همین مسئله صحبت میکردن و جای دیگه هم خوب شدم. واقعا موضوع برده برای اونایی که دارن این رو ارائه میدن و باخته، تقریبا باخته برای فردی که اینا رو میگیره. چون که اگه فرد خوب بشه که خب خوب شده، حالا به هر دلیل دیگه ای ممکنه اصلا شانسی خوب شده یا هر دلیلی، ولی خوبم نشه. به قول شما گفتید، میگن باور نداشتی به این موضوع، اگه باور داشتی مثلا این اثر میکرد و اون موقع دیگه خب نه پولش رفته و جونش هم ممکنه از بین بره. بله. آیجا چون تو این کتاب شما فصل به فصل در مورد هر کدوم از اینا صحبت کردید، حالا من لینکی از این کتاب هم تو توضیحات میذارم، قابل دسترسه و حتما به نظرم حتما هر ایرانی باید بخونه همچین کتابی رو. حالا چون موردی به مورد داریم میریم جلو، شما در مورد هومیوپاتی هم یه اشاره کردید، همین رقیق کردن داروها، چون رشته خودتون هم به حال فارماکولوژی و داروسازی بوده، یه مقدار توضیح میدید برای دوستانی که مثلا میدونن هومیوپاتی چیه و دارن فالوش میکنن و افرادی هم که نمیدونن ممکنه به دام این بیفتن و افرادی که شاید با لایسنس دارن همچین کاری رو انجام میدن، واقعا چه کاری دارن انجام میدن؟ در موقعی بود که ما این داروهای بی‌حسی و بیهوشی و این داروهای مؤثر امروزی رو نداشتیم. ساموئل هاینمن اون موقع یه روش بی خطری رو ابداع کرد که 2 تا قانون داشت. اصل رقت‌ها که میگفت هر چیزی رو رقیق کنی اثرش بیشتر میشه، و بعد درمان مشابه با مشابه. میگفت مثلا اگه کسی تب داره نباید بهش تب داد، مثلا جوشانده برگ بید داد، باید یه چیزی بیاریم که تب رو اضافه کنه. به این ترتیب میگفت هر چیزی رو نباید با ضدش درمان کرد، باید با مشابهش درمان کرد. خب این کار رو میکرد و بیشتر هم اثر پلاسبو داشت. اون روش های خب یه قرن پیش مثلا از کلورور جویوه یا مثلا از فست، رگ زدن، حجامت، تنقیه، بادکش، زالو، این چیزا استفاده میکردن. این فقط محلولای رقیق بود که هیچ ماده‌ای هم توش نبود. خب میخوردن افراد، بعضیا از اثر پلاسبو مثلا احساس رضایت میکردن. ولی هیتلر که وقتی که به قدرت رسید میخواست طب آریایی رو ایجاد کنه، شروع کرد به ترویج هومیوپاتی و یک برنامه وسیع تحقیقاتی شامل چند ده هزار نفر رو شامل میشد انجام داد. یه پروژه عظیمی بود برای این که البته ناتمام موند. درست مثل ماوتستون که در جریان انقلاب فرهنگی طب سوزنی و طب چینین رو، طب سنتی چین رو راه انداخت. پزشکای پابرهنه رو راه انداخت که 3 ماه ترینینگ میدادن، آموزش میدادن، اینا رو تو 3 ماه میفرستادن، همه بیماری‌ها رو درمان میکردن با داروهای گیاهی و طب سوزنی چینی. خب کشور فقیر چین در دهه 1945 پولی نداشت، این یه سری کارا رو، خدمات رو انجام میدادن. هیتلر بعد از جنگ که اومدن این نتایج هومیوپاتی رو تحقیقات رو انجام دادن، نتایجش رو بررسی کردن که این تأثیری نداشت و مطابق اثر پلاسبو بود. ولی خب این دیگه فراموش شد تا چند دهه بعد یه نفر یه پیپری نوشت و در مورد هومیوپاتی صحبت کرد و این دوباره راه افتاد و الان هست. اینا مؤسسات خصوصی خودشون دارن، مثلا کلاس‌های آموزشگاه خیاطی یا کلاس‌های آموزش ماشین نویسی هست. اینا هم همینجور هومیوپاتی رو یاد میدن، خودشون نشریه دارن، کتاب دارن، مؤسسه دارن و غیره، تربیت میکنن و
داروهاش هم ترویج میکنن. و توی غرب میدونید اینها، شما نمیتونید، اینا مسئله آزادی بیانه. پورنوگرافی هم تو غرب هست. خب حالا مثلا پورنوگرافی باید تایید بشه بر مبنای آزادی. بسیار از این شبه علما در غرب هست. اصلا آمریکا کانون تولید شبه علمه، هیچ جای دنیا مثل آمریکا نیست و از آمریکا میره جای دیگه. و هوموپاتی، کایروپرکتیس، طب سوزنی و غیره، اینا جزو نظام پزشکی هیچ یک از کشورهای غربی نیستن. در دانشکده‌های پزشکی اروپا و آمریکا تدریس نمیشن، چون سازمان بهداشت، نظام پزشکی اینا میگه که اگر شما میگید که این روش درمانیه یا این دارو هست، داروی اثر بخشه، باید بیاید اثر بخششو ثابت کنید. و اینا چون نمیتونن ثابت کنن، نمیتونن برن جزو سیستم بهداشتی یا نظام پزشکی. بنابراین به طور یه نوع کسب و کار، یه نوع بیزنسه. و خب تو ایران بعد انقلاب مد شده همه فکر کنن اینا مثلا یه علم جدیده، یه چیز خیلی نوینیه و غیره، ولی اینجوری نیست متاسفانه. آیا دکتر حتی کایروپرکتیک هم جزء این طب مدرن مورد قبول سیستم سلامت غرب نیست؟ چون اینا افرادی هستن که خودتون امریکا تشریف دارید، اینجا بهشون دکتر هم حتی میگن با 4 سال 4-5 سال فکر کنم درس بخونن، ولی به حال خیلی هم لابی خیلی قوی داره، خیلی قوی هستن، لابیشون خیلی قویه تو کنگره و اینا، و اینا رو مجبور میکنه، اونا قوانینی میذارن که اینا مثلا آزاده این کار بکنن، چیکار کنن و غیره. بله. حالا آقای دکتر چند تا فصل فقط در مورد، یه فصل در مورد همین همیوپاتی دارن تو همین کتاب، در مورد طب سوزنی که حالا نمیخوام وارد هر کدوم از اینا بشم. توی قسمت میخوام یه در مورد آینده نگری یا پیشگویی آینده، شما یک فصل در مورد همین دارید و آسترولوژی، چون به هر حال میدونیم از قدیم آسترولوژی بوده، احکام نجوم بوده. و اتفاقا خودم اینجا وقتی کتابخونه ها میرم و کتاب فروشی ها، کتابای خیلی نفیسی در مورد آسترولوژی هست، کتابای خیلی خوشگله، گاهی ورق میزنن و خیلی هم خواهان داره، چون هی آف میزنن و فروش میره و خیلی هم قشنگ نوشتن و شکلای همه این ستاره ها رو زدن و اینا. و خب حالا پیشگویی آینده، میتونید در مورد این هم یه صحبتی بفرمایید که حالا چجوری اینا در کاتگوری شبه علم و گاهی خرافات قرار میگیرن؟ پیشبینی آینده بر اساس آمار و به طریق علمی با احتمالات همراه هست. هیچ کسی نمیتونه آینده رو پیشبینی کنه. اما این که در مورد آسترولوژی گفتید و معمولا بیشتر روزنامه‌های آمریکا یه ستونی دارن آسترولوژی که ساعت سعد و نحس ایام و این که توی این هفته چه کار بکنید چه کار خوبه، اینا معمولا هم یه زن میان ساله که موهاشو پرم کرده، خیلی درست کرده آرش و این چیزا رو میگن. خب ولی پیشبینی طالع‌بینی یا آسترولوژی حتی اینها چون اساسش بر شبه علم هست. آسترولوژی چیه؟ میگه که زمین ساکنه، خورشید دور زمین میگرده و تو برج‌های مختلفی که قرار میگیره سیارات یا ماه روی سرنوشت آدم تاثیر میذارن. خب ما میدونیم تاثیر نمیذارن و اینا رو ساینتیستا آزمایش کردن با آمار و ارقام و معلوم شده که واقعیت نداره. من از یه نفر پرسیدم، برای یه نفر میخوند این ستونا رو، ازش پرسیدم برای چی میخوند، که واقعا گفت میدونم واقعیت نداره ولی خب واسه فان، واسه تفریح من میخونم. توجه میکنید؟ بنابراین نباید اینا رو جدی گرفت که مثلا قمر در عقرب که شد مثلا این کار نحسه بکنیم. اصلا اینا نامفهوم الان برای ما که میدونیم که این سیستم دایره البروجی وجود نداره، خورشید دور زمین نمیگرده و این برجا همه ساختگی مصنوعه و واقعیت نداره. بله. به سلامتی خودمون رو بدیم. تو این کانال، یکی از همین کانال‌های شبه پزشکی میگفت که اگر شما
در این ماه که مثلا زحل در فلان هست شما اگه خرما بخورید مثلا برای این بیماریتون خوبه. اصلا ربطی نداره روی سرنوشت یا صحت و سلامتی یا بیماری ما. بله آقای دکتر، به نظرم حالا در حد همین دوست شما یا فردی که شما دیدید که آدم یه ستونی رو میخونه، من خودم یه موقعیت رو میخونم، من متولد ماه مهرم، مثلا میگم مهری‌ها اینطورین، یا مثلا خانم من متولد فروردین، نگاهی اوقات میشینیم صحبت میکنیم اینا، هم در همین حد خب فانه و مثلا صحبت میکنیم. ولی به قول شما گاهی اوقات افراد پول میدن میرن کارت با کارت مثلا این نفر براشون آینده رو بگه، یا چه میدونم با این پیشگویی‌هایی که هست و صد میلیون ها تومان خرج میکنند و گاهی اوقات آسیب میخوره به افراد. یعنی یه چیزی پیش بینی میکنن و پیش نمیاد و یا برعکسش پیش میاد و طرف افسرده میشه، یعنی مشکل براش وجود میاد. اینها تکنیکشون اینه که خیلی جنرالایز و خیلی عمومی کلی صحبت میکنن. مثلا میگه شما یه سفری خواهید رفت، آخه که کجا، چه جوری، کجا، یا مثلا یه خبر خوش خواهید رسید. خب این خبر خوش شما ممکنه از این که مثلا هر چیزی رو ممکنه شما اینو توصیه کنید. من یه دفعه توی یکی از این چیزا بود، فیرها که تو آمریکا هست، چی میگن؟ نمایشگاه اینا بود. بعد خانومی چیز میگفت، کف بینی میکرد، طالبینی. من رفتم گفتم چیز منو ببین، چون من میدونستم اینا چه جوری کار میکنن، چه تکنیکایی رو به کار میبرن. هیچی بهش نگاه نکردم، هر چی گفت اصلا واکنشی نشوندم اصلا، چون اونا کولد ریدینگ میکنن، یعنی از قیافه تو، از واکنشای تو میگیرن، همون رو اکستندش میکنن، توسعهش میدن، یه چیز دیگه میگن، اگه ببینن تو تغییر دادی همون رو وای میسن، اون ادامه میدن. من دستم گشتم همجوری نگاه کردم، هیچی، هر چی گفت من کوچکترین تکون حرکت هیچی. آخر دستم زد گفت برو بابا تو چیزی این کار نیستی. آره. خب اینا روانشناسیشون هم خوبه. حالا شما استاد هستید، به حال اینا کلماتی که ما به کار میبریم ممکنه بگیرن و برای خودمون برگردونن و بگیم ما تشخیص داده و کارشون رو بلدن. بله، هر کلمه‌ای که شما میگین اینا تجزیه تحلیل میکنن، یعنی تکست بوک دارن، بهشون یاد میده که مثلا چه جوری کن. من تکست بوک رو خوندم، میدونم چه جوری. اینا که سایکیک دیدید تو آمریکا همه جایی بکون زدن، سایکیک میان میگن که چیز. بله زیاد هم هست متاسفانه. اینا کتاب درسی دارن، درسنامه دارن، بخونن، یاد میگیرن. من تعدادی از اینا رو خوندم، میدونم چه جوری عمل میکنن. خیلی جالبه. اتفاقا در مورد آینده و پیش بینی آینده، اتفاقا یک کتابی رو من توی این پادکست خودم صحبت کردم به نام فلوک به معنی رندومنس و تصادف و ایناست دیگه، و نشون میده که اصلا دنیای ما، دنیای فیزیکال ما اینقدر دچار آشوب و کیاس و رندومنسه که واقعا پیش بینی آینده مشکله. و خیلی جالبه که اصلا یک حادثه‌ای، یعنی عین یه حالت یه جنگل مثال میزنه که این روندی که ما داریم تو زندگیمون میریم جلو، شاخه شاخه باز میشه و ما یک از این شاخه‌ها رو میریم جلو و اون شاخه‌های دیگه بسته میشه به خاطر اون ایونت هایی که به وجود اومده و ما وارد این مسیر شدیم. و خب واقعا با این پیچیدگی‌هایی که حتی مگه یک روز مثلا پرمود ماشینم خراب شه، بزنم به یه ماشین دیگه و اون فرد مجبور بشه، این همش رندومه. یعنی ماشین من در اون لحظه خراب شده، زده به یه نفر دیگه و اون فرد مجبور شده و خیلی عواقب دیگه به وجود میاد. یعنی واقعا با چنین دنیای پیچیده‌ای که نه تنها در بدن خودمون، در دنیای اطرافمون انقدر پیچیدگی هست که گاهی اوقات این آقا بحث میکنه که گاهی اوقات نیم ساعت بیرون رفتن من از خونه‌ام ممکنه یه تغییرات دنیا به وجود بیاره، ولی ما چون متوجه نمیشیم اون تغییراتو، خیلی موقعا بهش اهمیت نمیدیم. ولی واقعا گاهی اوقات من نیم ساعت زودتر برم بیرون ممکنه تصادف بکنم یا نکنم وقتی اون نیم ساعت رفتم. ولی منظورم اینه که اصلا واقعا پیشگویی آینده تو این سیستم پیچیده دنیا، آمار احتمال هست، کاملا اون درست، علمی هم هست، ولی پیشگویی که ما آینده من فردا چه اتفاقی میفته واقعا مشکله. نه اصلا. شما فکر کنید 50-60 سال پیش چه کسی میتونست فکر کنه چیزی به نام کامپیوتر وجود داره؟ یا 20 سال پیش چه کسی میتونست بگه هوش مصنوعی یا تلفن موبایل همراه، بله، و جی پی اس بله. چه تغییراتی؟ هیچ کسی نمیتونست بگه. اینا خود به خود همین روند
رندومنس و این کیوسی که هست، همه چی در حال آشفتگی است، همه چی در حال تغییر و دگرگونی است. خیلی اتفاقا همین کتابی رو ما ترجمه کردیم به نام How Life Works، نوشته آقای فیلیپ باله که به زودی تو ایران هم چاپ میشه. ایشون در مورد همین سیستم کیاس و آشوبناکی و سیستم بیولوژی و در مورد حیات موضوعش، در مورد جامعه نیست، ولی نشون میده که چقدر حاصل رندومنس و نویز در داخل سلول های ماست و حالا اون تسری پیدا میکنه به بافت های ما و اندام های ما. و خب ایشون دیدگاه متافیزیکی نداره، کاملا در دیدگاه فیزیکال داره نگاه میکنه، ولی نشون میده چقدر حاصل نویز و رندومنس و واقعا این پیشگویی‌ها خیلیش واقعا بی اساسه تو این سیستم. آقای دکتر امروز بزنید در مورد، حالا تو این کتاب شاید مستقیم اشاره نکرده، ولی در مورد تئوریای توطئه هم دوست دارم از شما بپرسم. به هر حال اون هم افراد به دام تئوریای توطئه میافتن. حالا از موضوع واکسن کووید که یادم چند سال پیش بود و میگفتن چیپ داخلشه و خیلی خوب نزدن و ممکنه فوت کردن، و چه الان که حالا بعضی واکسن‌ها اعتقاد میکنن بعضی از همون واکسن‌های کووید که میگن اونا مثلا اثر بخشی نداشته و به خاطر مثلا برخی از کمپانی‌ها اینو خیلی ترویج دادن و به حال میلیاردها دلار سود کردن. و یا حتی برخی از دوستان من اینجا تحصیل کردم مثلا و ناسا همین کنار ما هست، اینجا کنار ما ناسا هستش و میشه رفت دید آپولوها رو که رفتن به کره ماه و شواهد اونجا هست و خب شک میکنن که انسان به کره ماه نرفته و حاصل مثلا خیلی تئوریای دیگه هستش. دیدگاه شما چیه در مورد موضوع تئوری توطئه؟ حالا میدونم در مورد این موضوع حتما صحبت کردی جای دیگه و میخوام ببینم دلایل اینکه افراد به ورطه تئوری توطئه میافتن نظر شما چیه؟ من فکر کنم یکیش ساده اندیشیه، یکیش جهل به مبانی علمیه، یکیش ویشفول تینکینگ، آرزو اندیشیه که نمیخوان یه چیز رو قبول کنن، و یکیش مسائل عقیدتی و ایدئولوژیک و فلسفیه که در تضاد با اون موضوع هست. و خب مثلا همین ویروس کرونا و خیلی چون مال غربی بود و میگفتن مثلا این مافیای داروسازی این کارو کرده، چون نمیخواستن که این واکسن ها بیاد و اعتقاد نداشتن که اینا واقعا درمان کننده است، چون خیلی سریع اینا رو تولید کرده بودند. و خب چاره هم نبود، این بر اساس با تجربیاتی که در مورد سایر رتروویروس ها داشتن روی این واکسن کرونا کردن و این واکسن رو تهیه کردن. و خب بودنش با نبودنش خیلی فرق داشت، خیلی فرق داشت. بنابراین افراد در مورد همین نرفتن به کره ماه هنوز هستن تو آمریکا کسایی که با این همه شواهد و مدارک میگن که این فیلم رفتن انسان به کره ماه دروغیه و تو استودیو تهیه شده. یا همین برجای دوقلو رو میگن که مثلا اینها رو خود دولت آمریکا کرده و بن لادن نبوده و این رو کرده برای یه سری تو چیزای داستان‌های ساختگی میسازن. بله به نظر این نکته شما که برمیگرده گاهی اوقات تو دنیایی که خدمتتون عرض کردم خیلی عدم قطعیت هست، یعنی ما واقعا نمی‌دونیم آینده چه اتفاقی برامون میفته و خب مغز ما هم همیشه میخواد آرامش پیدا کنه، میخواد الگویی بسازه برای دنیایی که داره میبینه و خب به قول شما از عدم دانش میاد، فکر می‌کنم بیشترش از عدم اطلاع میاد، عدم مسائلی حتی نهادهایی که تو اون کشور هستش، راحت اندیشی. بله راحت اندیشی، نمیرن سختگیر نیستن برن جدی مطالعه کنن، مدارک رو قبول کنن تا حرف رو، تا اینکه مثلا حرف دوستشون که خیلی آدم خوبیه، میدونید خیلی اینجوری روی عقیده و ایمان میرن جلو این افراد. به یه نفر اعتقاد دارن، اون به یه نفر دیگه اعتقاد داره. بله. و میگن چون آدم مثلا خوبیه و همیشه راست گفته این حرفش هم ما قبول داریم. به این ترتیب میره جلو این سیستم. خیلی بعضی موقع خیلی جالبه، خب یه اکثریت یه عده‌ای خب
اکثریت دانشمندان توی زمینه خاصی اینو قبول دارن، ولی اون فرد خاص یا یک گروه حالا میان میگن که نه ما حقیقت رو میدونیم، اون همه اونا دارن اشتباه میکنند و همه اونا مثلا فرض کن، حالا نمونه میگم، حالا از یه جایی دارن پول میگیرن و این حرفا رو میزنن. در صورتی که خب اکثر دانشمندا که یه دشون مثل خود من که توی یه جا کار میکنم اینداستری، خیلیشون تو آکادمیا دارن کار میکنن و خب آدمای درستی هستن، آدمای اخلاقی هستن که یه عده‌ای ممکنه، حالا به قولی در مورد بمب اتم هم شما صحبت کردی که به چه صورت شکل گرفت، یه عده دانشمندان هستن که حالا اخلاقی ممکنه فکر نکنن، ولی تا اونجایی که من میدونم اکثریت دانشمندان اینطوری نیستن و به یک اخلاقی پایبند هستن و اینجوری نیست که واقعا، حالا من در حوزه کار خودم دارم میگم. ولی فکر کنم آقای دکتر یه قسمتش هم به خاطر کنترل، اتفاقا آقای کلاوس تو همین کتاب در مورد حس کنترل هم صحبت میکنه که ما وقتی کنترل روی مسائل نداشته باشیم یه حالت بی‌قدرتی احساس می‌کنیم و شاید با تئوریای توطئه آدما میخوان یک کنترلی روی مسئله داشته باشن. وقتی بگن که مثلا تیپ داشته یا مثلا با برج‌های دوقلو هماهنگ بودن و برج‌های دوقلو رو زدن، یه جوری حس دانایی و کنترل رو زندگیشون میاد. این هم هست، بله این هم هست، بله. ولی خطرناک هم هست های دکتر. گاهی اوقات به نظرم بی‌اعتمادی، همونجوری که گفتم، بی‌اعتمادی به نهادهای پزشکی و علمی هم میشه. یعنی حالا مسئله کووید که اخیر اتفاق افتاده، ولی مسائل بسیار زیادی هست که خب این خدشه وارد میکنه به اون مسائلی که افراد علمی دارن مطرح میکنن، به مقالاتی که تولید میشه، علمی که داره تولید میشه، گاهی اطلاعات نادرست اونا رو تحت تاثیر قرار میده. آیا موافقید با این مسئله که ممکنه خطرناک هم باشه؟ بله خیلی هم خطرناک. الان شما ببینید در زمینه پزشکی چه آسیب‌هایی در ایران، این به رسمیت شناختن طب سنتی و این دانشکدهایی که ایجاد کردند و این داروهایی رو که بدون کنترل بدون آزمایش اینا همینجوری میدن به مردم، یه بار سنگینی به سیستم پزشکی ایران وارد کرده. الان شما این مرکز پیوند کبدی در ایران رئیسش میگفت که بیشترین پیوندی های ما اینا هستن که گیاهی داروی خوردن یا زنیان دومین عامل تعویض کبد و کلیه است. خب اینا بی‌هدر یا این حجامت هایی که میکنن، حجامت هایی که حالا چقدرش آلوده هست، چقدر انتقال بیمارهای مختلف میشه یا باعث خونریزی میشه و غیره، اینا ما آمار نداریم چون خارج از سیستم پزشکی هستن، کنترلی هم کسی روش نداره و خدا میدونه چقدر باعث مرگ و میر میشن یا آسیبای جدی میشن به افراد. اینها خطر این نوع شبه پزشکی و شبه علمه. بله، حالا با اساتید دیگه صحبت میکنم در مورد مسئله طب سنتی که حالا شاید یه جلسه بتونم فقط در مورد طب سنتی صحبت کنم، چون واقعا تو ایران یه قسمت‌های بسیار زیادیش داره آسیب میزنه و خب افرادم به دلایل بسیار زیاد، حالا سایکولوژیکلی، روانشناختی، مسائل اقتصادی یا مسائل دیگه بیان وارد این مسائل میشن و آسیب میبینن. مسائل عقیدتی بله عقیدتی. و حالا سعی میکنم در مورد این مسئله بیشتر با اساتید صحبت کنم و سعی میکنم با شما هم اگه بشه یه جلسه دیگه هماهنگ کنم بیشتر وارد همین طب سنتی، چون با تخصص شما در مورد طب و سلامت سالها کار کردید، در مورد دارو کار کردید و بهترین فرد هستید برای این مسئله. ولی خب چون جلسمون داره زیاد میشه، فقط به عنوان حالا یک سوال آخر در مورد حالا مسئله شبه علم و اینا صحبت کردیم و خب خرافات، ولی شما به عنوان یک فردی که توی این زمینه سالها کار کردید، یه مقدار در اول گفتگومون اشاره کردید، ولی یک فردی که میخواد یه ادعا رو بشنوه، ادعا تو شبکه اینستاگرام الان مطرحه، میاد در مورد خیلی چیزا صحبت میکنه، اگه بخواید 3 تا معیار ساده به دوستان بدید که دارن میشنون این برنامه رو، که اگه یک فردی میاد یه ادعایی میکنه که به نظر صادقا میاد، چطوری میتونن اونو از علم واقعی تشخیص بدن؟ چون گاهی اوقات هم به خودشون صدمه میزنه هم به خانوادهشون. چند تا معیار ساده برای دوستان بفرمایید که بتونن این تشخیص رو بدن. حالا با کتابای شما هم حتما آشنا خواهند شد، ولی حداقل اینکه الان چند دقیقه‌ای که دارن گوش میکنن به این مسئله بتونن یه ادعا رو تشخیص بدن که این شبه علم یا علم. اولین سوال بپرسید چرا، چگونه. یعنی باید اونا بپرسید که شواهدتون چیه،
چه آزمایش‌های این رو تایید کرده به طور مستقل، نه اینکه دوستانتون یا اون مؤسسه که شما براش کار میکنی تایید کرده، به طور مستقل اینها رو چجوری تایید کرده و آیا این چیزی که میگید این مشخصات علم رو داره؟ میدونم مشخصات علم رو من 4 چیز میدونم، یکی ابطال پذیریه، یکی آزمایش پذیریه، یکی تکرار پذیریه، یکی پیش بینی پذیریه. یعنی علم باید که ابطال ناپذیر باشه، بشه آزمایشش کرد، بشه تکرارش کرد، کسایی دیگه هم همون نتایج رو به دست بیارن و بعد بتونه پیش بینی کنه. و آیا این 4 معیار رو داره یا نه؟ این به نظر من بهترین روش برای این که بدونید که اون طرف صادقه یا نه. بسیار ممنونم. گاهی اوقات خیلی کامپلکس و خیلی پیچیده میشه، ولی امیدوارم همچین صحبتی که آقای دکتر داشتن بتونه یه مقدار کمک کنه که تفاوت علم و شبه علم رو تشخیص بدیم. آقای دکتر، من چند وقت پیش یک گروهی داشتم، یک مناظری رو گوش میکردم که اون افراد طرفدار دوالیسم بودن و داشتن از این مسئله تجربه قبل از مرگ و مسئله خروج روح از بدن و مسئله آگاهی صحبت میکردن که حالا شاید بتونیم در مورد این هم صحبت کنیم، چون مسئله خیلی مهمیه و یه مقدار علمی هستش. حالا وارد علم شد و افرادی که تو اون گروه بودن چند تاشون ساینتیست و پزشک بودن و خب یک مقاله رو از مجله فکر می‌کنم لنست یا جاما، مجله‌های معتبری بودند و اینو آوردن و یک گروهی تو هلند یه تحقیقی کرده بودن و ادعا می‌کردن که آره، فردی که مثلا موقع بیهوشی موقع مرگش یا قبل از مرگش زنده شده، رفته از بالا مثلا دیده که مثلا چه چیزایی تو اتاق تکون خورده و خب این دیگه رپرودیوس نشده بود، چون یکی از چیزایی که شما فرمودید رپرودیوسیبیلیتیه و هیچ رفرنس خاصی حساب این مقاله با اینکه مجله معتبری اونو چاپ کرده بود و خب این افراد فقط اون مقاله رو داشتن روش مانور میدادن و من خب حالا اونجا که صحبت نمی‌کردم، ولی گاهی اوقات خیلی سخت میشه های دکتر. گاهی اوقات افراد مقاله علمی خوبی هم میبینن ولی خب تکرارپذیر نشده ولی میرن روش تاکید میکنن، یا اینکه مثلا اون فرضیه جورایی نقص شده یا شواهد دیگه ای اومده که دیگه اعتباری نداره و بازم افراد میرن روش و افراد عادی گاهی اوقات سخته توی شبکه‌های اجتماعی که برن سرچ کنن ببینن این فرد اصلا گاهی اصلا وجود هم نداره همچین فردی، حالا مقاله هم وجود نداره، حالا من میگم مقاله هست، مقاله معتبری هم هست، بازم می‌بینیم که یه جورایی شبه علمه. اگه برای صحبت نهایی در مورد این مسئله صحبت دارید بفرمایید که کم کم خدمت شما مرخص شم. یکی از خصوصیاتش اینه که رو تک مثال‌ها، تک موردها تاکید. بله. مثلا یه چیزی یه نفر گفته، یه چیزی نوشته شده، یک مقاله فقط نشون میده که این عمل انجام شده، یه نفر اینجوری فکر میکنه یا اینجوری نتیجه رو گرفته. خب این یه مقاله است. هر روز 10,000 مقاله به به 10 زبان در سرتاسر جهان منتشر میشه. تعداد 10 تا مقاله دیگه هم بیاره اون تولید علم نمیکنه. وقتی تولید علم میشه که این مقالات رو جامعه ساینتیست ها، جامعه دانشورزان بپذیرن، اون وقت اجماع یعنی کانسنسوس پیدا کنن ساینتیست ها روش، اون وقت اون علم میشه. تک مقاله ها حتی 10 مقاله تولید علم نمیکنه، فقط نشون میده یک مقاله است، یه پژوهشه و نباید روی این حالا اون درجه اهمیت مقاله و اینکه چقدر سایتیشن گرفته، چقدر کسایی که به اون رجوع کردن و چقدر اهمیت داشته، تاثیرگذاریش، اونا بازی معیارهای دیگریه و خیلی افراد اینا رو در نظر نمیگیرن. با یک مقاله شما نمیتونید یک موضوع علمی رو، با 10 تا مقاله هم نمیتونید اثبات کنید. شما کانسنسوس یا اجماع اون متخصصین اون رشته رو میخواید و اینجوریه که علم پیش میره. بله، یعنی یه مقاله وقتی میره برای جورنال مرور هم پیر ریویو میشه، یعنی مرور همتایان، همه متخصصان دیگه میان نظر میدن، میگن اینجا اشکال داشته، این آزمایش باید اینجوری کنه و آزمایش اونجوری بکنی تا تازه چاپ بشه. بعد شما وقتی در معرض نقد قرار میگیره
و فقط با چند تا مقاله شما نمیتونید که استناد کنید که این یک حقیقت علمی هست یا نیست. بله اتفاقا حالا که بحث پیش رسید، من تو حوزه کاری خودم زمانی که دکترامو شروع کردم خود تو زمینه سلولای پرتوان القایی یا IPS کار کردم. شاید شنیده باشید سلولای بنیادی هستن که انجینیرد میشن یا مهندسی میشن. مثلا شما یه سلول پوست رو میگیرید میکنید یه سلول بنیادی و اون سلول بنیادی دوباره میتونه به هر سلولی تو بدن تبدیل بشه. آقای شینیا یاماناکا یه دانشمند ژاپنی هستن که اینو اولین بار کشف کردن سال 2006. همین پارسال مصاحبهشون رو گوش کردم چون نزدیک 20 سالگی همچین کشفیه. ایشون در مورد همین نکته که شما گفتید گفتن که گفت پستاک من که اینو کشف کرد این قسمت رو توی آزمایشگاه دید قبولش نکردم. گفتم که پستاک‌های دیگه و پیش‌های دیگه برن اینو تکرارش کنن قبل از اینکه اصلا بخواد ریپورتش بده و تازه اونا انجام دادن بازم شک کرده بود، دوباره یه جور دیگه اونو تکرار کرد خودش. بعد که نروس بود گفت من نروس بودم که اینو پابلیش کنم و پابلیش هم کرد و رپرودیوس شد توی 1-2 سال بعد و تو انسان انجام داد. خب 2006 کشف کرد، 2012 جایزه نوبل گرفت ایشون به خاطر اینکه هزاران مقاله بعدش چاپ شد که نشون داد این رپرودیوسیبل و الان توی کلینیک داره اون سلول ها انجام میشه و برای درمان بسیار بیماری ها. من میخوام بگم که بله گاهی اوقات صدها و هزاران مقاله باید بیاد بیرون تا اون تایید بشه، به این راحتی هم گاهی اوقات نیستش. و ایشون ساینتیست خوبی بودن چون اساس علم بر شک و تردیده و ایشون شک علمی داشته و شروع کرده برای تایید یا ابطال این تز پستاکش رفته چندین آزمایش کرده، ریپرودیوسش کنه، تکرارش کرده و بعد به نتیجه رسیده و بعد دیگران اومدن کردن وسعتش دادن و به این صورت رسیده و جایزه نوبل گرفت. اینجوری علم کار میکنن، نه اینکه یه نفر بیاد بگه یه چیزی بگه همین جز اینم نیست هم از اون تبعیت کنه. اینجوری نیست. علم یک فعالیت دموکراتیکه. هیچ جای دنیا هیچ سازمانی مثل سازمان‌های علمی اون حالت دموکراتیکی در سازمان‌های علمی مؤسسات پژوهشی هست هیچ جای دنیا در هیچ سازمان دیگه نیست و به این خاطر هم هست که علم پیشروی میکنه. این فرایند دموکراتیکه که باعث پیشروی علم میشه. خیلی ممنون، بسیار لذت بردم از مصاحبت با شما و امیدوارم که بتونیم جلسات دیگه ای رو در خدمتتون باشم. واقعا تقاضاهایی از دوستان برای من اومده و شما یکی از افرادی بودید که خیلی خواستار بودن باهاتون صحبت کنم و امیدوارم که بتونیم حالا اگر امسال سال میلادی شد اگر نشد اوایل سال آینده میلادی یه جلسه فکر کنم یه موضوع رو میتونیم انتخاب کنیم و دوباره در موردش صحبت کنیم. بسیار ممنونم. اگه نکته‌ای در آخر دارید بفرمایید. خطاب به شنوندگان بیشتر در ایران هستن، حالا کسایی که پادکست من رو گوش میکنن یا این کانال یوتیوب، اگه نکته‌ای در مورد این موضوعاتی که صحبت کردیم حرفی دارید بفرمایید، اگه نه که خداحافظی کنیم. در ایران شبه علم خیلی زیاده، در همه جا رسانه های عمومی، تلویزیون، رادیو اینا تبلیغ میشه. من فقط میتونم خیلی خلاصه بگم که همیشه بپرسید، تفکر انتقادی داشته باشید و یه چرا بذارید و یه چگونه بذارید و هر چیزی رو بدون دلیل و سند و مدرک قبول نکنید، اگر نه به خودتون آسیب میزنید و سعی کنید دیدگاه و تفکر نقادانه داشته باشید نسبت به مسائل و هیچ چیزی رو بدون دلیل و سند و مدرک نپذیرید. بسیار ممنونم. تمام این 1.5 ساعت که صحبت کردیم حاصلش اگه همین 30 ثانیه رو گوش کنید میتونید بسیار در زندگی خودتون تغییر ایجاد کنید. بسیار ممنونم آقای دکتر، شبتون بخیر تا جلسه بعدی. ممنونم. خدا نگهدار. خداحافظ. خداحافظ.